یعنی سفر کردن، یعنی دیدن با دل، نه فقط نقشه رو دیوار، نه فقط عکس گوگل. آقا لبنانیه مال با شما دید یا وقت آرام مسیر دواتت میکنه دنیا با صدای دلپذیر، با تلای پا به راهیم خاطر پشت خاطره، هر سفر یه درس تازه، هر مسیر هر منظره. دیگه این فرودگاه رو نمیبینیم. مهم میشه به جهت همین یه $3 یه سلام صبح بخیر آروم باید بگم. میخوادیم ما تو ماشین نشستیم فرودگاه، روز 10 روز سفرمونه، داریم از سندیگو میریم بیرون. ما باید برسیم حالا تو فرودگاه هم چمدون رو بتونیم تغییر بدیم هم بلیطامون رو بگیریم. ما 13 دقیقه دیگه میرسیم فرودگاه دیگه. اگه خسته شده بود دیگه ما خودمون بعدش تایش کردیم با آقای بریم فرودگاه. شما وقتی که بیای اینجا توی فرودگاه که پیاده میشی، قبل از اینکه بری داخل یه محلی داره که از همینجا باید بیای توی قسمتی که مال پرواز خودته چکین کرده باشی یا چکین کنی، ولی بالات اینجا توی بیرون تحویل میگیرن. ما پروازمون ساوت وست بود، اومدیم تو لاین ساوت وست. اینجا چمدونامون اینجا چمدون تحویل میدیم و اینجا همینجا بهت 2 تا تیکت بهت میده. گیت تو بهت میگه. ما الان گیت 11 هستیم. البته ما چکین رو قبلا اینترنتی به خاطر همون که صحبت کردیم که صندلیمون صندلی بهتری بشه. ما بعد از که چمدون رو تحویل دادیم میام اینجا بگم بگم کانفرمه، حالا بوردینگ پسمو میخوام بگیرم فقط. خب آپشن نمیخوام، نکست. طلایه وهابی. خب این سندیگو به شیکاگو، از شیکاگو به دیترویت، درسته؟ 2 تا پرواز پشت همه. بگام هم چنج نکردم. خب اینجوری بلیطاتو پرت میکنه بیرون. الان اینجا کارت پروازت بهت داد ولی چیزای چمدونت هم باز داد. آره دیگه، حالا میتونم به بک‌پکام بچسبونم. الان ما باید اینو سوار شیم. آها اینجاست. شیکاگو میدوی، دیترویت ایمپلنت، اینم همینجا. ولی اینو چون من قبلا دیده بودم، گیت B1 لایت 2544 5339 گیت 11 فلید 53 صندلی 58 صندلی 50. اون یکی صندلی ها چنده؟ 8 و 9. اونم از بغل همه. آره. اینم فرودگاه سندیگو. ما دیگه این فرودگاه رو نمیبینیم چون مسیر برگشتمون که ما میایم از دیترویت به نیویورک، بعد میریم آره دیگه با اتوبوس، بعد با اتوبوس میایم واشنگتن، بعد با پرواز میایم الی. یعنی دیگه این فرودگاه رو ما زیارتش نمی‌کنیم. البته که ما دوباره برمیگردیم سندیگو چون بالاخره مجدد ببینیم، هم امرینا رو ببینیم و خداحافظی بکنیم، ولی فرودگاه رو دیگه نمی‌بینیم. یکی از چیزای خیلی حالا بگم جالب، بگم بذاره عجیب، که من خیلی وقت بودم، من آخرین بودی که اینجوری یه جایی رفته بودم تو دستگاه، از اینه که دستاتو باید اینجوری نگه داری، کفشاتو در بیاری تو رو اسکن بکنه، توی آذربایجان بود. مثلا صحبت ماره 14 سال پیش 15 سال پیش، ولی اینجا این شکلیه. یعنی باید نصف شب باشه داداشی، کلا کفشتو دراری و همه چیزو بذاری توی باکس، بذاری تو اون باکسی، اون باکس بیاد تو سیستم و بیاد بالا. ولی جالب تر از همش اینه که همه میگفتن خب فرودگاه سندیگو فرودگاه بسیار خلوتیه. می‌خواستم الان ما تقریبا این ساعتیه که یه ساعت که حالا دروغه، ولی وایسادیم که یه دونه صبحونه بتونیم بخریم. یه دونه صندلی هم خالی وجود نداره که بتونید توش بشینید. تو خالی اومدیم برای صبحانه. $28 شد صبحانه، $2 هم که حالا بابت تیپ حالا دیگه همون انعام یا تیپ با 2 تا قهوه خدا همون فرودگاه سندیگو. بالاخره نوبت ما شد که بیایم سوار شیم. از اینجا میریم شیکاگو، 4 ساعت پروازه. یه چیز خیلی جالب تری که اینجا هست، یعنی حداقل این پروازی شکلیه، شما فقط گیتو داری و خروجی تو، ولی وقتی وارد هواپیما میشی هر جا که خالی باشه میتونی بشینی. اصلا اینجوری مهم نیستش که تو کدوم صندلی میشینی. من راجع اون توضیحی که دادم باید یه عذرخواهی بکنم،
شرمندهشون شده دیگه. این منوی نوشیدنیشونه. این دوتا خوشمزدرم ازاد پذیرایی میکنه. آمدیم از همین قانونی که هر جا دلت بخواد بشینین. دقیقا ردیده سلام بهونه قشنگ من برای زندگی. اشتاق خلبان رجستم. ما رسیدیم شیکاگو. این روزگاه شیکاگوه که هم پرواز بین‌المللی میتونه هم پرواز داخلی. وارد که میشی خیلی با مزه از فرودگاه‌های اینجوریشون، همون جایی که وارد میشی همونجا هم صندلیه وایسادن منتظرن که از همون لان سوار هواپیما بشن، یعنی عین ایستگاه اتوبوس میمونه. الان تو ایالت شیکاگو داریم میریم دیترویت میشیگان. دیترویت بزرگترین شهر میشیگانه دیگه. یه شهر دانشجویی و صنعتی هر دو تا. این فرودگاه به نظرم از فرودگاه الی هم ترتمیزتره هم بزرگتره. بالاخره به ساعت اینجا ما دقیقا ساعت 8:10 از صبح کله صبح راه افتادیم و الان رسیدیم اینجا. البته اینقدر ساعت رفت جلو، ما یه 3 ساعت و تقریبا فکر می‌کنم 20 دقیقه اگه اشتباه نکنم تو پرواز بودیم، یه ساعت و ربع. چون 3 ساعت هم ساعت اون میره جلو، خب بعد توقف هم داشتیم، یه مقدار زمان زیادی میره جلو. این دیترویت یکی از بزرگترین شهرهای تو میشیگانه، همه بزرگای تله ساکنه. ما آمدیم که 2 روز ببینیمشون و برمیگرد. تقریبا این فرودگاه هم شبیه همون فرودگاهی دیگه شونه، نسبت هم به لس آنجلس من فکر می‌کنم تا هر فرودگاهی که رفتیم بزرگتر بودن. این پروازشون کوتاه بود، پذیرایی نداشتن، بریم میریم که چمدونا رو تحویل بدیم. اینجا تقریبا تو همه جای شهر داشتن، یعنی چه داشتن چه همراه داشتن سگ مجاز، حتی تو فرودگاه، حتی تو رستوران، تمام مرکز عمومیشون اصلا هیچ فرق نمیکنه که کجاست. ما چون رسیدیم الان انقدر هلهلکی اومدیم پایین، یه بسته این دستمال مرطوب خریده دکتر جا گذاشتیم و یه دونه بطری آب گنده. این مهم میشه به جهت اینکه اینجا مثلا همین یه بطریش الان $3 پولشه. البته جامو خیلی عالی بودا، یکی دلیلش شاید همین بودش که ما انقدر زود میتونستیم پیاده، چون ما صندلی اول هواپیما نشسته بودیم، چون میدونستیم زود پیاده شیم. فکر کنم که خاطر همین خوشحالیمون جا گذاشتیم. یه چیز جالبتر بگیرم، اونم اینه، این الان خود فرودگاهست. ما اینجوری اومدیم بیرون، شما نمیتونی همینجوری که اومدی سری فرد سیگارتو روشن کنی، باید بیا بری تو این کانکسه اینجا وایسی، اگه خواستی مثلا اینجا چون فنم داره و فلان اینجا سیگار رو بکشی. امریکایی برخلاف اروپایی‌ها خیلی مصرف سیگارشون پایینه، خیلی، یعنی اصلا عملا اصلا سیگار نمیکشن. بیا اینجا این آقا خوش تیپه، الان این آقا لبنانیه ما رو بخواد خوش آمدید. بیا کیف کنید ببین چه قشنگ صحبت میکنه. الان قراره این سواریم باشیم برسیم پیش همه اینا. Welcome to Detroit. ما توی راه دیترویتیم، اینا اتوبانشونه، این تاکسیمترشونه، تا اونجا تقریبا یه چیزی معادل $100 شارژ میکنه، در واقع 6 تا رد در واقع همه مسیر جلو ما پوچیم. This is 8 Mile. 8 Mile. Did you see the movie for Eminem? 8 Mile. There's Eminem have a movie, Detroit 8 Mile. 8 Mile. I can't. I don't see it. This is an old movie for Eminem. They tell you how to Detroit is dangerous. This is the city 8 Mile, Detroit. Very It's dangerous. very dangerous. You're what? You can't walk at the night here. Oh. Very dangerous. Gang 7 Mile. gang. Gangster, drug dealer, the people kill people without nothing. If you have $20, maybe somebody kill you. Okay. میگه توی شوهای M&M همش نشون میده این دیترویت 8 مایل اسم یه چیزیه، اسم شهریه تو دیترویت 8 مایل که گروه های گنگ و فروشنده مواد، دیلرهای مواد مخدر و اینا زندگی میکنن. M&M هم همش میگه که این شهر 8 مایل تو دیترویت خیلی خطرناکه، محل خطرناکه که شب اصلا نمیتونی تو شاه بری، خیلی خطرناکه، هیچ کس شب پیاده توش نمیره. After 8 mile, start 9 mile is nice area. 9 mile, Royal Oak area.
9 mile, 10 mile, 11 mile is Royal Oak area near the zoo. If you want to go to the zoo, you take 696. It's not far zoo from here. میگه بعد از محله 8 دیترویت. مایل 9 مایل و 10 مایل که راهی نزدیک در واقع باغ بخش دیترویت و محله خیلی خوبی هست. فقط اون محله 8 مایله که در واقع این چیز داره. بعضی خوب نیست. آره خوب نیست. چیز دیگه محله گنگا و دیلرهای مواد مخدر. یه چیزی نفهمیدم. محله لاپای مثلا برزیل. Before 8 mile, 7 mile, 6 mile, it's very dangerous area. Detroit. Now we are at the different city. Now Royal Oak. After Royal Oak, there's Troy area. area. Yeah. Royal Oak is here and then Troy area. Troy, yeah. Troy is nice area. After Troy, there's Rochester. Rochester Hills is very beautiful area. Okay. Yeah. شمایل و محله 6 مایل 7 مایل 8 مایل رو که از دیترویت رد بشیم میرسیم به محله تروی که ما میخوایم بریم. بعدش میرسیم به یه محله دیگه ای که اونجا خیلی محله قشنگ و سیفی، ولی همین تروی و اینها هم محله خوبی هست. همینجایی که علیه همه اینا هستن. آره الان ما تو رویال اریا هستیم که بعد از 9 مایل شروع میشه از دیترویت که محله خوبیه. بعد میشه تروی های که محله همه اینا هست. بعد از اون هم یه محله دیگه ای هست که الان اسمش مطمئن نفهمیدم. روچستره که اونجا خیلی قشنگه. یه توضیح دیگه هم بسم بدم اینه که ما اوبرمون رو فعال کرده بودیم ولی کار نکرد. حالا چون کار نکرد کردیتمون ست نشد. همش یه اروری میده میگه خب کردیت باش ست نشد. توی اوبر این مسیر رو که الان اینجا اگه درست سالیدی بله بس تا اینجا $112 ولی اینو اوبر می آورد 94 تا یعنی یه هنوز نرسیدیم. اگه مثلا برسیم مثلا یه $20 اینجا داری اضافه تر پرداخت میکنی. ولی بچه یه چیزی باشه، اوبر هیچ اپلیکیشن ماشینی توی امریکا کش نداره. یعنی شما کش نمیتونی پرداخت بکنید، پول نقد نمیتونی بهش بدی. حتی اگه بخوای آیکون کش رو هم پرداخت بکنی بعد یه کردیت کارت یا یه دبیت کارت ساپورتش بذاری که قبول کنه. خب وقتی کردیت کارت قبول میکنه خب هم پرداخت میکنه دیگه. ما کردیت کارت گذاشتیم، کش هم نمیخواستی پرداخت کنیم ولی کردیت کارتمون رو میگه وریفای نشده، یعنی باهاش مچ نشده. بعد احتمالاً یه بار اینستالش کنم ببینم چیه. همین مچ نشدن وریفای نشدن این الان حدود مثلا $30-40 ضرر بود. یه صبونه بهمون ضرر زده دیگه. اینجوری بهتون میگم وای چقدر اینجا قشنگه. آقا وارد بهش شدیم. جا خونه همه بزرگه منه بچه‌ها. این منطقه‌ای که همه بزرگم زندگی میکنه تو محله شهر تروی. و دیگه ایشالا بقیه‌اش هم میریم اونجا و یه حالی به حولی. خب اینم جاتون خالی صبحانه اول به سبک امریکایی. ماشینایی که باش ماشین جا بجا میکنم چقدر بزرگه. خوشحال چقدر خوشگله. اینجا وقتی قهوه رو سفارش میدی میتونی مدلش رو انتخاب بکنی. عملا خودشون که خیلی این بازی رو دوست دارم. سلام علیکم کانادا.